بچه اومده از ترس کتک مامانش به مامان بزرگش پناه آورده تا احساس امنیت کنه. اما این شهناز تو از مامان معذرت خواهی کن. ببخشید. دیدی؟ خودت دیدی؟ باشم، من پیش شما التماس میکنم، از من اشتباه سر زد، منو ببخشید. نمیبخشم. انتظارم نداشته باش. یالا پاشو بریم. باشو. من نمیرم. من همینجا پیش مامان بزرگ میمونم. به مامان اعتمادی نیست. شاید بخواد منو تو اتاق حبس کنه و بازم کتکم بزنه. همینجا جام خوبه. آره